این یه ملکه باکره. از مشخصات ظاهریش این که حرکات بسیار سریعی داره و ریزتر هستش به نسبت ملکه جفت خورده. ملکه که جفت میخوره درشتر میشه و این ملکه همونطور که میبینید خیلی ریزتر از ملکه جفت خورده است و حرکاتش هم حرکات بسیار سریعی هستش. روی قاب بسیار سریع حرکت میکنه که حالا حتی فیلم برداری ازش هم سخته.